امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوام براتون یه ویدیو درست کنم و بهتون نشون بدم که چطور میتونید پروژهتون رو توی FL-Studio سایدچین کنید. سایدچین کردن برای این استفاده میشه که ما بتونیم صداهامون رو از هم تفکیک کنیم. مثلا بیشتر روی کیک و بیس استفاده میشه تا باعث بشه که کیک و بیس همدیگر رو نخورن و صداهای دیگرمون واضح شنیده بشه. اول این قسمت رو گوش کنیم با هم. اوکی. حالا پرکاشن رو کامل گوش کنیم. Due to the unconscious. خب ما الان میخوایم کیک و بیسمون رو سایدچین کنیم. این کیک ما، این بیس ماست. ما این میکسر کیکمون هست که قرمزش میکنیم و این میکسر بیسمون هست که زردش میکنیم. اوکی. الان ما میایم روی کیک کلیک میکنیم. وقتی که روی کیک کلیک کردید میاید توی این قسمت پایین، بیارم بالا، روی کیک کلیک میکنید. از این قسمت روی میکسر بیس کلیک راست میکنید. خب بعد از اینکه این کار کردید میبینید که اینجا به ما یه نواری داد، ولی این قسمت دایره ما همونطور که میبینید خالیه. حالا روی این قسمت توی بیس کلیک میکنید و ریست رو میزنید. اگر این کار رو نکنید سایدچین شما کار نمیکنه، پس یادتون باشه که حتما این کار رو انجام بدید. دادید شما میایید روی بیس کلیک میکنید و پلاگین فروتی لیمیتر رو انتخاب میکنید. خب ما میایم این قسمت کمپرسور رو باز میکنیم و توی سایدچین کلیک راست میکنیم. میبینیم که سایدچینی که داده بودیم کیکمون رو اینجا نوشته، همون رو انتخاب میکنیم.
بدون سایدچین گوش کنیم.